سلام به همه دوستان و همراهانم. امروز پنجشنبه است، پنجم مرداد 1402، 27 جولای 2023 و روز تاسوعا. من ضمن احترام به همه کسانی که بر اثر باورهای مذهبی این ایام رو گرامی دارن احترامشون میذارم و امیدوارم که حداقل به همون مسائلی که ادعا شده فلسفه قیام عاشورا بوده پایبند باشن، نه اینکه طرف صبح تا شب در نیرو انتظامی در بسیج شکنجه بکنه، در سپاه قاچاقچیگری بکنه و شب تاسوعا عاشورا بیاد عزاداری بکنه. به هر حال اگر واقعا باور دارید به امام حسین، باور دارید به تاسوعا و عاشورا، باور دارید به فلسفه عاشورا، قاعدتا نباید همراهی کنید با کسانی که مظهر جنایت و فساد، خودخواهی، زیاده‌خواهی و تضییع حقوق مردم هستند، که اکثر کسانی که تریبونداران این روزهای عزاداری هستند متاسفانه در ایران شامل حالشون میشه. حرفی که من زدم دست در جنایت، در فساد دارن. ببینید از بالاترین سطوح کشور، سطوح نظام و مافیای حاکم بر کشور تا پایینترین رده هاشون چه نمونه ها و چه انواعی از فساد رو مرتکب میشن. همینطور از دوستانی که اعتقاد مذهبی دارن و به دعا پایبندن خواهش میکنم که برای افشین نریمان عزیز دعا کنن. شنیدم که سکته مغزی کرده، امیدوارم این شرایط رو رد کنه و دوباره به کار آگاهی رسانیش مشغول بشه به زودی زود. خب یه خبری دیدم واقعا برای من تعجب برانگیز نبود، اما چون قبلا پیشبینیشو کرده بودم حالا توضیح میدم خدمتتون. 15 روز پیش، یعنی دقیقا روز 21 تیر 1402، خامنه یک دیداری داشت با طلاب و به قول خودشون فضلای حوزه علمی قم. اینا بیشتر فضولات هستن تا فضلا، ولی به هر حال حالا عنوانی که در رسانه های رسمی به اینها داده میشه به عنوان طلاب و فضلای حوزه علمی قم، اونجا در مورد تبلیغ صحبت کرد. خیلی هم صریح گفتش که تبلیغ حتی از آموزش، از یادگیری، از پیگیری فقه و اینا بالاتره. یعنی اینکه تمام این چیزی که قبلا خمینی حالا در جملات کوتاه میگفت، خامنه‌ای دیگه خیلی واضح‌تر میگه که اصل همه چیز نظامه. ما اگر حوزه میریم حوزه تبلیغات یاد بگیریم که برای نظام تبلیغ کنیم. به همین جهت اگه چیزام یاد نگرفتید مهم نیست. یعنی که اگر قبلا فقط سواد حوزوی لازم بود، یه کسی مثل رئیسی با ادعای اینکه سواد حوزوی داره نیازی نبود که حتی 5 کلاس سواد داشته باشه، الان میگه دیگه سواد حوزوی هم مهم نیست، فقط خوب تبلیغ بکنید. خب تبلیغ هم مشخصه، وقتی کسی اعتقادش بر اینکه فقط تبلیغ مهمه، چه عناصری رو تقویت میکنه، چه عناصری رو بهشون بها میده و امکانات فراوان میده. ببینید در صحبتاش اونجا یکی از نکات مهمی که گفت، برای اینکه کار تبلیغی جاذبه داشته باشه توضیح داد که، حالا براتون این صحبتاشو میخونم. یکی از جاذبه ها مسجد است، هیئت هاست، در سطح کشور نسبت به جمعیت مسجد کم داریم. واقعا چقدر آدم واقعا وقیحه. همین مساجدی که الان هست، تعداد نفراتی که در اون مساجد میرن انگشت شمار هستند. بعد اینکه مسجد کم داریم، اما همان هایی هم که داریم آباد نیست. حد اکثر وقت نماز باز می کنند، نماز خوانده می شود، بعد در مسجد بسته می شود. مسجد بایستی محل رفت و آمد دائمی مردم باشد. البته هیئت ها خوبند. خب من خاطرتون باشه اون موقع بحثایی در بعضی از تلویزیون فارسی زبان شد که استراتژی تبلیغی نظام داره تغییر می کنه. من توضیح دادم که به نظر من این نیست. خامنه‌ای داره یک شیفت قدرتی انجام میده، یعنی در واقع میخواد مساجد، میخواد بگه که اگر حالا مثلا نیروهای انتظامی در سرکوب درست اونطوری که وظیفه‌شون هست به قول خامنه‌ای عمل نکردن، من میام مساجد رو فعال میکنم، هیئت‌ها رو فعال میکنم و قدرت رو به اینها میدم. و بعدم بحث آتش به اختیاری هم که قبلا مطرح کرده، این بحثی بود که اون روز مطرح شد و من رو مرسیم گفتم اصلا بحث تغییر استراتژی تبلیغی نیست. این دقیقا اینه که اولا بودجه بیشتری به مساجد و هیئت‌ها بدن و ثانیاً مساجد و هیئت‌ها دائم باز باشه، رفت آمد باشه و محل تجمیع و تشویق و آموزش نیروهای سرکوبشون باشه. دیروز یک خبری دیدم که حالا میگم
کنار این خبر صحبت‌های 15 روز پیش خامنه‌ای که می‌گذاریم معنی‌دار میشه. نیروی انتظامی اعلام کرده که از این به بعد دو هیئت تهران که هر دو هیئت هم هیئت کاملا حکومتی هستن، یکیشون برادران طاهری اونجا مدعی میکنن و یکیشون هم محمود کریمی و هفتیرکشون هم میرن اونجا، یکی هیئت مکتب و زهرا که طبق چیزی که در خبر خبرگزاری فارس نوشته، در فاحشه خانه فارس، خیابان شریعتی، خیابان شهدای ناجا، نیروی انتظامی، و یکی هیئت عشاق الحسین پایین‌تر از میدان امام حسین چهارراه صفا. گفته که مردمی که میخوان گذرنامه زیارتی بگیرن به این دوتا هیئت مراجعه کنن، به یک هشتم قیمت گذرنامه عادی گذرنامه 5 ساله زیارتی میگیرن و مدارک رو برن اونجا، بین حد اکثر بین فاصله 3 تا 5 روز گذرنامه میره در خونش. خب شما ببینید در همه کشورهای دنیا یکی از مهمترین سندهایی که صادر میشه گذرنامه است، برای اینکه اولا یک مدرک شناسایی کاملا معتبره، به عنوان یک کارت شناسایی، یک به قول این وریا آیدی کاملا معتبر و که مولا درزش نمیره، مثلا در آمریکا که ایالت‌های مختلف حتی بعضا کارت شناسایی مختلف دارن، گذرنامه و کارت گذرنامه به عنوان یک مدرک شناسایی سراسری و معتبر در همه جا کار میکنه و در ایران هم همینطوره. این اولا، ثانیاً وقتی کسی گذرنامه داشته باشه به راحتی رفت آمد میکنه و مهم هم این نیست که حالا اگر حتی در داخل کشور به دلیلی ممنوع خروج بکنن، همینقدر کسی گذرنامه دستش از کشور خارج میشه در کشور دیگه میتونه با گرفتن ویزا این ور بره، یعنی یک سند تسهیل کننده رفت آمد در سراسر دنیا، فقط در داخل کشور هم نیست. به هر حال هنوز جمهوری اسلامی به عنوان یک دولت مستقر در کشورهای مختلف پذیرفته میشه و این گذرنامه طرف ممکنه در داخل کشور میگم ظاهرا ممنوع خروج باشه، اما گذرنامه‌اش خارج از کشور کار میکنه و این نکته مهمیه که به بهانه 40 گذرنامه زیارتی میخوان صادر کنن. این گذرنامه گفته گذرنامه 5 ساله است، همون مثل ولی فقط ما اینو در نظر گرفتیم برای سفر به عتبات عالیات که حالا میگم این مشخص هم نیست راست میگن یا نه، اما نکته مهمش اینه که یک وظیفه قانونی بسیار حساس رو اجراش رو ببرن در داخل دو هیئتی که دو هیئت کاملا حکومتی. این در واقع همون شیفتی که من عرض کردم، یعنی اینکه اولا خامنه این اعتماد حتی به نهادهای حکومتیش نداره و ثانیا به دنبال تقویت این هیئت ها و مساجد هست و پایگاه های بسیج که گفتم میخواد عملا بخش عمده قدرت رو به این پایگاه ها منتقل کنه. دلیلش هم اینه حتی به سیستم های خودش اعتماد نداره و در قصه 1402 تجربه کردن، خیلی از افراد میگفتن که خشونت حکومت کمتر شده، استنادشون همین بود که در ماجرای آبان 98 ظرف 3 روز 1500 نفر رو کشتن، اما در انقلاب 1401 حدود 4 ماه 5 ماه طول کشید ولی کمتر از 500 نفر کشته شدن. حالا یه تعدادی را هم ناجوانمردان نابینا کردن، تجاوز شد، شکنجه شد، عده زیادی زندانی شدن، اما همین که تعداد کشته ها کاهش پیدا کرد این رو نشون دهنده تغییر منش حکومت در راستای کاهش خشونت میدونستن، که همون موقع هم خیلی از افراد بحث میکردن نه این به خاطر اینکه اونطوری که باید و شاید نیروهای سرکوب باشه هم کاری نمیکنن و این ظاهرا پیامش رو خامنه‌ای گرفت و به همین جهت تصمیم گرفته که یک انتقال قدرت انجام بده. البته این هیئت‌ها و نیروهای آتش به اختیار خامنه‌ای قبلا هم صاحب اختیار بودن، مثلا یکی از آمارهایی که باعث بدبختی محمد علی نجفی شد آماری بود که از استخدام 2500 نفر قریب به اتفاقش هم اعضای همین هیئت ها در شهرداری تهران در زمان قالیباف بود که خیلی رسما گزارش داد نجفی و حتی تکذیب هم نشد که این 2500 نفر حتی یک بار پاشون تو شهرداری تهران نگذاشتن و هر ماه حقوق میگرفتن، حقوق به حسابشون واریز میشده. یعنی میخوام بگم این افزایش قدرت و این واگذاری بی حساب و کتاب امکانات در اختیار نیروهای آتش به اختیار بحث جدیدی نیست، اما این کار جدید که به جایی که شما برید نیرو انتظامی، برید اداره گذرنامه، برید تو هیئت بشینی فرم گذرنامه امضا کنی و بعد ظرف 3 تا 5 روز برات بفرستن، این دیگه یک معنی کاملا مشخص داره
و اون عرض کردم یک اینکه خامنه ای اعتمادش رو به نهادهای زیردستش از دست داده و کم کم داره انتقال میده قدرت رو، و ثانیاً به دنبال تقویت این هیئت‌ها هستن. حالا بگذاریم از این که این خودش بهانه میشه که افرادی گذرنامه صادر میکنن، کی دیگه کنترل میکنه؟ وقتی که سیستم صدور گذرنامه مستقر شد در هیئت، کی کنترل میکنه که این حالا الزاما گذرنامه فقط زیارتی صادر میکنه یا که گذرنامه دیگه هم صادر میکنه؟ اتفاقا اینجاها خیلی راحت تر میشه عکس جعلی بزنن، بخواد اگه بخوان افرادی رو با نامهای متفاوت بفرستن یا کشورهای مختلف بفرستن، طرف حالا بیاد به هر طریقی شده با هر امکاناتی با حتی احتمال 1% ویزای آمریکا بگیره بیاد تو آمریکا کار تروریستی بکنه، تو اروپا این کارو بکنه. این عملا از یک طرف از هم پاشیدگی حکومته که من این روزها وقتی صحبت اینطوری میشه بارها گفتم و بازم میگم باعث خوشحالی ماست که حکومت انقدر مستعصل و از هم پاشیده است که به کارهای مختلف تن میده و تایید میکنه. اینکه در بالاترین سطوح حکومت مثل نایب رئیس مجلس، رئیس مجلس من از مدیر کل لوادکار حمایت میکنن، نشون میده که حکومت انقدر دچار ریزش شده که میگن هر کس طرفدار حکومت باشه هر کاری کرد میکنه ما ازش حمایت میکنیم. حالا هم دارن انقدر علاوه بر ریزش ها، علاوه بر این که در رسوب این فاضلاب حکومت فقط افرادی مثل رضا ثقتی باقی موندن، مثل رائفی پور باقی موندن، این یه بعد قضیه است. یه بعدش همینی که حکومت انقدر اعتمادش رو حتی به همین نیروهای باقی مونده از دست داده که داره ساختار اداری کشور به هم میزنه. این به هم زدن ساختار اداری کار جدیدی نیست. اولین شاید بزرگترین کاری که برای به هم زدن ساختار اداری کشور کردن در زمان احمدی نژاد بود که سازمان برنامه‌بودجه رو منحل کردن. دوستان ببینید، کسانی که با سیستم دولتی کار کردن میدونن که سازمان برنامه به نحوی بود که تخلف خود به خود لو میرفت. حالا اینا بخش عمده ای از درآمدهاشون، بخش عمده ای از هزینه هاشون اصلا در چارچوب محاسبات حکومتی یا در چارچوب ساختارهای حکومتی نمیره، ولی بالاخره بودجه سالیانه کشور میرفت اونجا و اگر که تخلفی میشد، اگر جابجایی انجام میشد، بلافاصله سیستم لو میداد. به همین جهت سازمان برنامه منحل شد. من هم موقع یادم بحث مطرح بود که احمدی نژاد این کار کرده، من با بسیار از افرادی که در حکومت هستن بحث میکردم، گفتم این کار احمدی نژاد نمیتونه باشه. این دقیقاً دستور خامنه‌ای میخواد ساختاری که، یعنی خامنه‌ای براش خیلی سخته که مثلا فرض کنید که خامنه‌ای سفر استانی میرفت بعد وعده میداد که مثلا یه پروژه اجرا بشه، این سیستم باید میاد از سیستم سازمان برنامه و بودجه رد میشد و خامنه‌ای براش قابل تحمل نیست، اون آدم مغرور خودخواه ایران فروش. از طرفی نمیخواد اصلا رفت و آمدها، ورودی های خزانه و خروجی هاش مشخص بشه. حالا میخوام بگم این کار یه سابقه 17 ساله داره که از اوائل دوره احمدی‌نژاد شروع شد، اما این تصمیمی که دیروز اعلام شده دیگه در واقع در حضیض فضاحته، در بالاترین سطح از رسواییه که میگم از یک طرف نشون میده که حکومت تصمیم گرفته باقی مانده نیروهاش رو به هر نحو ممکن تقویت کنه که طرف مثلا آدم هیئتی گذرنامه صادر بکنه. درسته که میگن فرم باید بره اونجا، ولی ببینید میگم مثلا شما حساب بکنید کارشناسه که حالا کارشناسی که ممکن من شما قبولش نداشته باشیم، اما کسی که تربیت شده، آموزش دیده، برای صدور گذرنامه در اداره گذرنامه نشسته، چرا باید تو هیئت بنشینه؟ این چه معنی داره؟ آیا واقعا اون دیتابیس های لازم رو تا در هیئت ها مستقر کنن؟ و اگه مستقر کنن خطرناک نیست؟ سیستمی که ببینید دوستان عزیز خودشون دارن اعتراف میکنن در بالاترین سطوح مداحی ها، در بین مداحان جاسوس های اسرائیلی حضور داشتن، این چیزی که خودشون گفتن. بعد شما سیستم اطلاعات خصوصی افراد که وقتی گذرنامه صادر میکنید خصوصی ترین اطلاعات افراد رو ازشون میگیرید، ثبت میکنید، و بعد وقتی که اصلا اگر قرار کسی دسترسی به این سیستم داشته باشه که گذرنامه صادر کنه، باید به سیستم اطلاعاتی کاملا دسترسی داشته باشه که طرف ممنوع خروج هست یا نه، ممنوع خروج بوده قبلا یا نه، اگر ممنوع خروج بوده اتهامش چی بوده. ببینید این نشون میده که حکومت به دنبال اینه که کاملا سیستم، حتی سیستم اطلاعات امنیتی رو از دست نهادهای رسمیش در بیاره. حالا اونا که دارن سپاه و اطلاعات جنایت میکنن به بهانه‌های امنیتی، ولی باقی مونده نیروهای در واقع آتش به اختیار رو تقویت کنه. این فقط نشان دهنده پایان حکومته. هیچ حکومتی که مستقر باشه نمیاد سیستم اداری خودش، سیستم اطلاعاتی خودش رو اینطور از هم بپاشه. و از طرفی میگم این نشون میده که حکومت بنا داره در آخرین روزها، آخرین ماها، آخرین حالا در اواخر حکومتش
در سطح گسترده‌ای مدارک شناسایی بر افراد جعل کنه، با عناوین مختلف بتونن آدم‌هاشون رو، حالا مثلا ماها میگیم که خب بالاخره حکومت که سرنگون شد، مثلا خانواده قالیباف ها میان بیرون، ولی وقتی مگه چند نفر چهره این اراذل رو میشناسن؟ کارت ملی با عناوین جعلی، گذرنامه با عناوین جعلی، با تصاویر حالا ممکنه خود رو بالا پایین کردن، و بعدم افراد همین الان شما برای بعد از سرنگونی که سر جای خود، همین الان هم بتونن افرادی رو به راحتی به بهانه صدور گذرنامه زیارتی از کشور خارج بکنن. میگم کی کنترل میکنه اون کسی که نشسته اونجا؟ چون اتفاقا عکسش هم که انداختن عکس گذرنامه معمولیه، حالا میگن میخوان یه قید درش بگذارن و برای اینکه سرم طبیعی جلوه بدن، میگن در مرحله اول با دولت عراق هماهنگ کردیم که این گذرنامه فقط در محرم و سفر اعتبار داشته باشه، ولی داریم مذاکره میکنیم که برای سایر ایام سال هم اعتبار داشته باشه. معنیش چیه؟ پس معنی تو گذرنامه قید خاصی نمیگذارن، فعلا همین گذرنامه‌ای که ظاهرا قابل استفاده برای همه ایام هست، با دولت عراق تفاهم کردن گذرنامه فقط دو ماه اعتبار داشته باشه، محرم و سفر برای سفر زیارتی. پس میگه وقتی میگه داریم با دولت عراق مذاکره میکنیم که این گذرنامه اعتبار دائم داشته باشه و در تمام ایام سال قابل استفاده باشه، پس معلوم میشه که در گذرنامه قیدی نمیگذارن. و تازه میگم کی کنترل میکنه که این کسی که نشسته اونجا و داره کار گذرنامه انجام میده فقط گذرنامه زیارتی؟ اینا دقت کنید. اما میگم خبر خوشه، خبر خوش این که حکومت خودش هم به سرنگونیش براش قطعی شده، به همجرد اصلا دیگه مهم نیست براش که سیستم های اداریش حفظ بشه، انسجام اداریش پا بر جا بمونه. دقت کنید، این برمیگرده به همون حرفی که، یعنی مشخص شد خامنه ای اون روز که اومد گفتش که هیئت ها باید فعال باشن، مساجد نباید فقط برای ساعات نماز باز باشه، باید محل رفت آمد دائمی مردم باشه. یعنی ببینید شما دقت بکنید، مسجد باید، حالا بسیار از مساجد کسی اصلا نمیره، ولی قاعدش اینه که باید نماز صبح درش خونده بشه، ظهر و عصر خونده میشه، مغرب و شام خونده میشه. معنیش چیه وقتی میگه فقط برای ایام نماز باز نباشه؟ یعنی پس حداقل از اذان صبح تا نماز عشا باید مسجد باز باشه. و این پایگاهی دارن درست میکنن که اراذلشون رو همراه داشته باشن. معنی این حرف چیه؟ معنیش اینه که حکومت حتی به نیروهای سرکوبگر خودش هم دیگه اعتماد نداره. و چه خبر خوشی از این بالاتر، چه خبر خوشی از این بالاتر، من دو سه روز بارها گفتم، چه خبر خوش از این بالاتر که در جبهه ما، جبهه آزادی ایران، ما الهه محمدی و نیلوفر حامدی و آرش صادقی و فاطمه سپهری رو داریم، گوهر عشقی رو داریم، سهیلا حجاب رو داریم، در جبهه حکومت رضا سقطی رو داریم، نمیدونم سعید طوسی رو داریم، محسن چیه یارو، میگم محسن، محمود کریمی رو داریم، و این اراذلی که خودشون رو نشون دادن، قالیباف دوز رو داریم که من نمیگم دوز، اون نواری که از مذاکرات بین سربار ذوالقرنیا و سربار عزیز جعفری فرمانده وقت سپاه لورف رسما در اونجا از 8000 میلیارد تومان تخلف قالیباف صحبت میشه. بازم ببینید اینا، من اصرار دارم که بگم 8000 میلیارد تومان در یک دوره 12 ساله 84 تا 96 انجام شده، یعنی در دوره‌ای که متوسط نرخ دلار کمتر از 3000 تومان بوده، یعنی چی؟ در حدود 3-4 میلیارد دلار. خب حالا این وضعیت حکومت، جبهه اونا اون طرف، جبهه ما این طرف، از این طرف. اینجا درسته در بین اپوزیسیون یه مقدار اختلافاتی به ازم بوده که همه این اختلافات به نظرم مبارک بود. به هر حال به جای اینکه ما تجربه سال 57 رو تکرار کنیم که همه گروه ها رفتن گفتن فعلا ما بریم زیر پرچم خمینی سینه بزنیم، وقتی شاه سرنگون شد کارمون انجام میدیم، الان اتفاقا این پالایشی که داره انجام میشه، این خالص سازی که داره انجام میشه بسیار مفیده، و روز به روز داریم میبینیم که جبهه مردمی آزادی در ایران اصلا بدون توجه به اختلافات اپوزیسیون داره تقویت میشه، و در داخل حکومت روز به روز شاهد ریزش هستیم، تا جایی که حکومت حتی به نیروهای سرکوبگر خودش اعتماد نداره و ناچار مساجد و هیئت‌ها و پایگاه بسیج رو تبدیل کنه به مراکزی برای سرکوب مردم. حالا این سرکوب ضمنی که برای سرکوب، برای حفظ نیروهاش بیاد، در حد حتی کاری که در هیچ جای دنیا انجام نمیشه. ببین دوستان، در همه جای دنیا، حتی در کشورهای مثل آمریکا که اقتصاد کاملا آزاده، بخش عمده ای از پروژه ها رو بخش خصوصی انجام میده، فرودگاه ها بسیارش خصوصیه، خیلی از اتفاق افتاده، اما بخش گذرنامه رو هیچگاه از مراکز اصلیش خارج نمیکنن. این دقت کنید، یعنی یکی از در حفاظت شده ترین جای سازمان های حکومتی
من امروز رفتم دنبال کار گذرنامه اینجا، بازرسی بدنی بسیار عجیب غریبی در حال که در جای دیگه آمریکا اینطوری نیست. میخوام بگم اینطوریه، یعنی در کشوری که حتی بسیاری از امور آزادی کامل هست در اختیار بخش خصوصی، گذرنامه و بعضی از اسناد دولتی، کارت شناسایی دولتی رو به هیچ وجه در اختیار جای دیگه نمیگذارن و در ساختمان های غیر دولتی صادر نمیکنن. انتقال پایگاه های صدور گذرنامه ها رو به بهانه که فعلا مدارک رو میگیرن، نه این توضیح دارن که مدارک، نه خیر، وقتی قرار شد، چون ببینید در اداره گذرنامه وقتی هم میگه ظرف 3 تا 5 روز گذرنامه در خونه هاشون میفرستیم، دقت کنید دوستان، پس این به این معنی نیست که مدارک رو میگیریم میریم تو اداره گذرنامه قشنگ مثل مطابق معمول بررسی میکنیم، نه خیر، قرار همه کار اونجا انجام بشه، حالا نهایتا برای اینکه ظاهر رو حفظ کنن با پست میبرن. تازه اینم کی میدونه، یعنی اینو شاید اعلام میکنم برای طبیعی جلوه کردنش، هیچ بعید نیست که گذرنامه رو به افرادی که میخوان همونجا هم صادر کنن بدن و اصلا مشخص نیست. وقتی میگم وقتی که شما بیس قصه رو تغییر دادی، وقتی که مبنا رو تغییر دادید که محل گرفتن مدارک صدور گذرنامه به جای اداره گذرنامه هیئت ها باشه، تکلیف مشخص. این خبر خوشه، گفتم اگر قراره که همیشه قرار نیست که خبرهای ناراحت کننده ما بدیم. من اتفاقا این روزها اکثر خبرهایی که میگم با اینکه بخشیش همراه با رنج و غصه هموطنان هست، اما نتیجهش یک نتیجه خوشحال کننده است. همه اینها نشان دهنده سقوط حکومت. موفق باشید.